فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. امیدوارم که باز هم بتونیم در سایه آیات ذکر قرآن کریم تصویرها و صحنه‌هایی از نیایش و ستایش بندگان انتخاب شده الله متعال رو ببینیم تا در سایه این عملکرد دینی صحیح و سالم عملکرد خودمون رو به سمت صحت و بهبودی و بهتری سوق بدیم. ما آیاتی رو از سوره آل عمران در جلسه قبل بررسی کردیم در ارتباط با نیایش و ستایشی که زن حضرت عمران کرد، فرزندی رو که در شکم داشت نذر الهی کرد و این دعا پذیرفته شد و الله متعال اون رو به عنوان یک نمونه برجسته در تاریخ بشریت قرار داد. این فرزند که مریم باشه تحت تکفل زکریا قرار گرفت و در کفالت زکریا بهترین تربیت رو شد و بهترین نعمتهای الهی رو هم تونست به دست بیاره و از نسل او نبی مرسل حضرت عیسی انتخاب شد و به این صورت الله متعال در حیات و زندگی این انسان برکت و خیر داد تا قیامت زنده باشه و در قیامت هم به عنوان آخرین فردی که بیاد حکم نبوت رو اجرا بکنه نازل بشه. دعا و نیایشی که مد نظرمون هست در ادامه این مطلب از قرآن کریم مطرح کنیم دعای زکریا هست که در شرایط ویژه‌ای که قرار داره، در شرایط خاصی که قرار داره، خودش از نظر سن پیر و فرتوت شده و به همین صورت همسرش هم نازا هست، در یک موقعیتی قرار گرفته که اطرافیان و خانوادش هم حمل مسئولیت دعوت و رسالت رو نمیتونن به عهده بگیرن یا درشون صلاحیت نیست بهش هم و غمی دست میده. ما عموما هم و غم ما این هست که در پیری فرزندی رو داشته باشیم که دست ما رو بگیره، در پیری فرزندی رو داشته باشیم که برامون نیازهای روزمره ما رو برآورده کنه، در پیری فرزندی رو داشته باشیم که عجز و ناتوانی ما رو جبران کنه. دقت کنید زکریا وقتی که میبینه صحنه نعمت‌هایی که برای حضرت مریم الله متعال مهیا کرده، کل ما دخل علیها زکریا المحراب وجد عندها رزقا، هرگاه وارد میشد حضرت زکریا به حضرت مریم در محل عبادتش میدید که نمونه از روزی ها و نعمت های مختلف الهی جلوش گذاشته شده است.
ازش میپرسید که این از کجاست؟ میوه زمستان در تابستان، تابستان در پاییز، پاییز در زمستان، این نعمت ها از کجاست؟ میگه که حضرت مریم میگه که قالت هو من عند الله، این نعمت ها از جانب الله هست. ان الله یرزق من یشاء بغیر حساب. الله متعال هست که هر کسی رو بخواد بی حساب میده، بی حد و حساب میده. مالک الملک هست، یرزق من یشاء بغیر حساب. نعمت ها رو که بر بنده خودش، بندگان انسان میبینه، دقت کنید، به جایی که به ما حسادت دست بده، به جایی که در ما رشک بیاد، لحظه دعا هست. هنالک دعا زکریا ربه، اونجا زکریا دست دعا بلند کرد. وقتی که شما نعمت رو در دیگران میبینید، چه میخواد حکومت باشه، چه میخواد امکانات مالی باشه، چه میخواد امکانات معنوی باشه، اونجا دعا کنید، بگید قل اللهم مالک الملک، تو هستی مالک الملک. اونجا دعا کنید رب هب لی من لدنک، پروردگارا از جانب خودت به من ذریه نیکی رو عطا بکن. انک سمیع الدعا، سمیع الدعا هستید. چرا ما چشم میدوزیم به نعمتی که الله متعال داده به کسی دیگه؟ حسادت میکنیم، از اون توقع داریم که به ما هم بده. خب چرا به اصل دهنده اصلی رو نیاریم؟ الله متعال به یک بنده داده. من و شما در پی این هستیم که چطوری به این نزدیک بشیم و چطوری بتونیم از این چیزی رو حاصل کنیم. موقعیتی رو داده، چطوری بتونیم این موقعیت برای ما خیری باشه، چطوری بتونیم با این نزدیک بشیم و از این موقعیتش استفاده کنیم. به جای این که چشم می‌دوزیم به داشته‌های کسی که خودش منبع داشته‌هاش کسی دیگه هست، به خالق هستی، به مالک الملک رو بیاریم، بگیم تو هستی مالک الملک. در اونجا رو بیاریم بگیم هنالک دعا زکریا ربه، اونجا دعا کرد درگاه الهی رب هب لی من لدنک، از جانب خود تو برای من ذریه‌ای عطا بکن. انک سمیع الدعا. فنادته الملائکه و هو قائم یصلی فی المحراب. اینجا بود که ملائکه اجابت دعای اون رو بهش رسوندند. ان الله یبشرک بیحیی مصدقا بکلمة من الله و سیدا و حصورا و نبیا من الصالحین. الله متعال به تو این فرزند رو عطا کرد، فرزندی که درش این شایستگی ها وجود داره. مصدقا به کلمت من الله، تأیید کننده کلام الهی هست، حکم الهی هست، صادق صدیق هست. یکی از صادقترین و صدیقترین خلائق هست، برجسته هست، بالا مقام هست، سید هست، حصور هست، محصور هست. الله متعال اون رو در حصار خودش قرار داده از اینکه در معرض هر گونه آفتی قرار بگیره. و نبی من الصالحین، و نبی هست از صالحین. در این دعا، این دعای زکریا و اجابت الهی در قرآن کریم در 3 مورد اومده. سوره آل عمران هست، در سوره مریم هست، در سوره انبیا هست. در هر سوره هم مطابق با سوره و جو سوره از یک بعدی مطالب معینی از این اتفاق ذکر شده است. داستان‌های قرآن کریم یا مطالبی که قرآن کریم به طور مکرر میاره، علاوه بر اینکه تأکید بر یک موضوع هست، علاوه بر اون جنبه‌ای از جوانب موضوع رو هم میخواد به اشاره کنه. در سوره آل عمران وقتی که این مطلب میاد، مرتبط میاد با نذر زن عمران و اجابت نذر و
برکت و رشدی که الله متعال به این نظر شده که مریم داده بود میده و میخواد بگه که در این شرایط وقتی که شما نعمت الهی رو میبینید جای دعا هست. وقتی که شما نعمت الهی رو بر بنده از بندگان میبینید اونجا هست که وقتی شما دست دعا بلند کنید و به درگاه الهی متوسل بشید. هنالک دعا زکریا ربه. در سوره مریم بعد رحمت الهی رو میخواد بگه. ذکر رحمت ربک عبده زکریا اذ نادى ربه نداء خفیا. در اونجا رابطه مخفی قلبی و خاشعانه و خاضعانه حضرت زکریا رو با پروردگار متعال میاره. چگونه این ستایش و نیایش اتفاق افتاد. درون این موضوع رو در میاره. اذ نادى ربه نداء خفیا قال رب انی وهن العظم منی واشتعل الرأس شیبا ولم اکن بدعائک شقیا رب انی خفت الموالی من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله الرب رضيا. دقت کنید همش اعتراف به ضعف درون هست و فقر به درگاه الهی هست. ضعف درون انی وهن العظم منی واشتعل الرأس شیبا. ناتوانی تمام، پیر و فرتود شدن رو هست. ولی در عین حال در عین عجز و ناتوانی مطلق لم اکن به دعائک رب شقیا. هیچگاه من نسبت به دعا به درگاه تو تیره بخت نبودم. یعنی تیره بخت اون کسی است که ناامید باشه، ناامید از درگاه الهی باشه. امید داشتن به اسباب و مسببات خلق شده عقل و خرد نیست. عقل و خرد حقیقی و سعادت حقیقی اونجایی هست که انسان با وجود صفر بودن امکانات امیدوار باشه به صاحب این امکانات، مالک این امکانات. صفر هست، پیر هست، فرتود هست، سفید شده موهاش، جسمش در کمال ضعف، ولی در عین حال در منتهای امید. بخش دیگر دعا هست و انی خفت الموالی من ورایی. در عین حال که من در منتهای ضعف و ناتوانی هستم، ناامید از درگاه تو نیستم. در عین حال که هیچ گونه وسیله جلوم نیست، اسباب کلن وجود نداره، در ضمن اسباب صفر هستم، ولی از درگاه تو ناامید نیستم. چرا؟ چون که من هدف من انی خفت الموالی من ورایی. من اطرافیانی که گرد من هستن از اونا میترسم که فرامینت رو، دینت رو و آیینت رو زیر پا بذارن، بهش پایبند نمونن. الله متعال از دل انسان ها خبر داره. در دعای زن عمران هم قلبش بود سمیع علیم. الله از دلش، خلوص قلبش خبر داشت و بر اساس اون خلوص این اجابت صورت گرفت. اینجا هم خلوص قلب زکریا هست به درگاه الهی که آخرت جویی و رضایت الهی رو میخواد. برای خودش چیزی رو نمیخواد. طبیعی هست هر انسانی میخواد که فرزندش خدمتکارش باشه، دستشو بگیره، کمکش بکنه، عزت و آبرویشو ایجاد بکنه. ولی این دغدغه رو داشتن که فرزندی باشه که خدمت دین الهی رو بکنه، فرزندی باشه که رسالت الهی رو به انجام برسونه، فرزندی باشه که دعوت دین رو به معنای درست به گردن بگیره. اون چیزی است که ما روش فکر نمی کنیم، خیلی کم روش فکر می کنیم.
و برامون حیثیت نداره. این هست که باید روش حیثیت بذاریم و براش اهمیت بدیم. بس این نیست که همه بشن ملای مسجد یا امام بشن. بس این هست که هر انسانی در هر موقعیتی هست در ارتباط با آخرت میتونه نقش ایفا کنه. در ارتباط با دین الهی میتونه مثبت باشه. در ارتباط با عبادت بندگی پروردگار متعال میتونه انسان مفیدی در جامعه خودش باشه. ایشون میخواد که فردی باشه که در این موقعیت یرثنی و یرث من آل یعقوب. ارث و میراثش نه باغی بود، نه کارخونه‌ای بود، نه مال و حسابی بود. ارث و میراثش امانت دعوت الهی بود و نبوتی بود که میخواست این مستمر بمونه. مقام مسئولیت دینی که درش دنیا نیست ولی آخرت هست. پیامبر صلی الله علیه و سلم ما شبع من خبز شعیر لیلتین. در دنیا 2 شب از نان جوین سیر نشدن، ولی آخرت سید المرسلین خاتم النبیین و بالاترین مقام انسانیت رو کسب کردند. و به همین صورت اینجا هم دعایی که حضرت زکریا داره میکنه برای به دست آوردن یا حاصل کردن یک وارثی هست که دعوت توحید و خیر و خیرخواهی برای انسانیت رو بر عهده بگیره. واجعله رب رضیا، و اون رو مورد رضایت خودت قرار بده. آدمی باشه که تو از اون راضی باشی و خلق خدا هم از اون راضی باشن. این هم نمونه دیگری هست از نیایش و ستایش و دعایی که باید ما در زندگی خودمون دغدغه ما باشه که فرزند نیک و صالحی رو خداوند ما عطا بکنه که این فرزند نیک و صالح بتونه مؤثر و نیکی رو در جامعه خودش پخش بکنه و وارث انبیا باشه. تا برنامه دیگه شما رو به الله متعال میسپارم. الله حافظ. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.